خدا شزا تو لایویم و برو بریم. خوبی؟ بله چه چه خوبه؟ تو لایویم؟ بله بچه ها سلام، خوب باشین. نمیدونم از کجا شروع بکنم، فقط میخوام اینو بهتون بگم. ببینید توی لایو قبلی که خودم گرفتم با بچه هم تلفنی صحبت کردیم، داشت امیر کنارم بود، با هم دیگه دیدار کردیم. من اینا رو یه دور عنوان کردم، الانم اینجا به صورت شخصی عنوان میکنم که بهتری که رفتارهای اینجوریتون رو بزنین کنار. واقعا میدونی با اینکه من هی بیام مثلا با توهین ازتون بخوام یا بخوایم با عصبانیت ازتون بخوایم که نمیشه که. یه اتفاقاتی بوده، یه بلاهایی سر ما ایران اومده، یه اتفاقاتی افتاده موزیکی، ما یه سری کلکلایی کردیم، بعد همونو داریم بر ضد ما که الان داریم با همیم استفاده میکنیم. بعد فلان کسک میره تو کانالش میگه که من میدونم اتحاد اینا به هم میخوره، تا کور بشه چشه اونی که نتونه ببینه این اتحادو. حتی اگه بچه‌ها داشت امیر از دست من ناراحت باشه، من به خودشونم به بچه‌ها گفتم، امروز هم امیر به من گفتش که میخوان که بینمونو به هم بزنن چون داریم اجرا میذاریم، چون با هم دیگه اتحاد کردیم. خب این اصلا قشنگ نیست. این کارو طرفدارا هم دارن میکنن، بیشتر طرفدارا دارن این کارو میکنن و طرفدارای اونایی که حسادت دارن میکنن این کارو میکنن. کسایی که ما باهاشون جنگ داریم، مشکل داریم. تازه ما اومدیم گفتیم آقا به همه رپ فارسی ما رسپکت داریم، احترام میذاریم، احترامتون رو متقابل بذاریم. چقدر باید آدم مثلا حسود باشه که ما دور همین بعد بیاد کسچر بگه این ور اون ور، بعد انقدر خایه نداشته باشه پاکش بکنه تو کانال تلگرامش که بخواد بین من و امیر رو به هم بزنی، بین من و حسین و امیر رو به هم بزنی، بین من و حسین تویی و امیر رو به هم بزنی. خیلی مثلا شما فکر این خفنین، من نمیدونم. از بیداری داره مغزم منفجر میشه که همش با این پروژه کس و شعرم گایده شدم. آخه اصلا یه از این شنبه اصلا کیری شده، هر دقیقه من باید این داستان رو کنترل کنم. نمیتونم. آقا من یه نفر اینجا نشستم زندگیمو اداره بکنم، هنر کردم، رفیقم اونجا 3 هفته است مغزشو گاییدین، مغز ما رو گاییدین. تمام اون تنشا رو مغز منم هست، تمام اون تنشا رو مغز منم هست. بعد بیام اینجا فوش خار مادر بگم فلان فلان شده. گو میخوری فوش میدی، گو میخوری داری دشمنی رو میندازی. تو هواداری یا کی؟ تو دشمنی بی‌ناموسی نیست. چرا؟ چون من دارم اینجا کامنت ها رو خونم، هی اینا دارن مینویسن، بازم اینجا دارم بی احترامیشون میکنم، میگن توتل. اینا طرفدارای تو نیستن. کست ننشون. تمام شد دارم. کست ننشون. چرا؟ چون اینا مشکل داری بی‌ناموس. ما داریم زحمت میکشیم، تو نمیدونی چه بلای سر ما اومده. گو میخوری فوش میدی، گو میخوری بی احترامی میکنی. من اصلا من میرسه. گوش کن چی دارم بهتون میگم. من اصلا چیزی برای دست دادن ندارم. من چیزی واسه دست دادن ندارم. زیاد رو مخ من راه نرید. اتحاد کردیم همه این وسط سهیم باشن. اونایی که طرفداری میکنن، انرژی میدن، میان کنسرت، من خاک پاشونم، دستشونو میبوسم. خودتون میدونید. ولی پارتون میکنم جلو چشام ببینم به دوستم بیاتون. امروز میخواستم اینو هم بگم، انقدر عصبانیه جواب منم نداد. میخواستم اینو بهش بگم کسی خایه داره تو صورتمون بیاد این حرفا رو بزنه بعد من جرش ندم. یه مش آدم مجازی ان، بکش بیرون، بهشون فکر نکن. اینطوری اذیت میشه، حساسه. من اذیت نمیشم. من با کامنت ها خیلی وقتا مریض شدم، اصلا ربطی به این جریانات هم نداشته. من میفهمم اون چه انرژی رو داره تحمل میکنه، درکش میکنم. واسه همین الان وایسادم دارم رد میدم جلو دوربین میگم من عاشق رفیقامم. من حسین تویی چند روز پیش واسم یه دونه فیلم فرستاده بودن، این آهنگه هستش. من اونو گفتم با من قلبم درد میگیره این فیلمو میبینم. خدا نکنه هیچ کدوم از ما از هم جدا بشه، اونم با اون طریق. شده همیشه داداش حفظتون کنن همتون رو. امروز واقعا روز کس و شعری بود، ولی اشکال نداره. بچه‌ها من از اولم گفتم کنسرت داشمی من به عشقش به خاطر تولدش میخوام بیام بخونم. به خدا به خودشم گفتم الان جلو دوربینم میام، نه دنبال دستمزدش بودم و هستم. خب پول به درد همه میخوره، زندگیشون رو تغییر میده، بهتر میکنه. ولی من انقدر این جریان به خودشم گفتم اصلا دور هم بودن ما برای روحیه من بسته. من خودم 1000 تا کار میکنم، پول در میارم. ما هیچ کدوم خدا رو شکر الان انقدر استابیلیتی داریم که محتاج کسی نیستیم. ولی من به عشق داشمیر واسه تولدش میخوام بیام بخونم. بعد این رفتارا، این حرفا هنوزم میاین فوش میدین.
میگم خایه ندارین تو صورت آدم این کارو، چون عواقب داره. بخوای بزنی هم یه دونه میخوری، شکایتی هم هستین همتون. داداش اصلا این جریان انگار دقیقا همون که گفتی حسادت طرفدارای کسای دیگه است که دارن سعی میکنن به هم بریزن. نه خودت، نه داشمی، نه هیچ کدوم از بچه‌ها دو جفت حسینا نباید با کامنت ها احساساتی بشی، ولی حق داره امیر. چقدر خوب که الان اینجا گفتی آقا یه موضوعی تو گذشته بوده. آره گوه تمام میخورین شده دیگه. رفت. وقتی گوه من می‌خورن. فتوا میدم سوء میگم استفاده تمومش می‌کنن. کنین، اول از که داشتم اونا طرفدارای من نیستن. دقیقاً من دارم میبینم کامنتاشو. خب منم به همونا هم طرفم، دارم میگم بی‌ناموسین شماهایی که دارین این کارو میکنین، ادامه میدین و تمام آیات آسمونی ضد شماست. یعنی من خوندم دیگه، اصلا تمام آیات برای همین حسادت و حسد و بهت درون و اینکه یارو هیچ گوهی تو زندگیش نشده به کسایی که از بچگی تو فقر و بدبختی و کارگری و خدمتکاری و بازار آهن و کوفت و زهرمار کار کردن بخواد بپیچه. من گریم نمیاد بابا. داداش تو کار درسته و مشتی هستی. بعد من دیدم چجوری واسم گذاشتی، چقدر من نوکرتم تو داشتم کمک اگه کردی، کنسرت کمک سر کردی. جاش بود دوست داشتی من نوکرتم، میام اجرا میکنیم مایه افتخار. اگرم نه در اصل کنسرت خودت داداش بود. من ناراحت شدم همین از اینکه مردم اینطوری کردن و تو اینجوری به هم ریختی، از اینکه این اتفاق به اینجا داره میرسه. به هر حال من آرامش تو میخوام، آرامش هممون رو میخوام. حال خودم هم خوب نیست. اومدم اینجا زندگیم هزار تا داستان دارم باید بهش برسم. به خدا تو این مدتی کار کردیم همش پا به رکابتون بودم. از همه بیشتر جواب دادم، از همه بیشتر بیدار بودم. منتی نیست، ولی من که همه چیمو میذارم خداییش ترکوندید داداش. اونم یه این حرفا دل آدمو مشخص بشه. من کیرم هم نیست، من میرم جلو، داشمیر میره جلو، هممون میریم جلو، ولی آدم دلش خیلی میشکنه میدونی تو این راه. بعد همکارای دیگه حسادت میکنن. بابا بی خیال دیگه، بس کنید دیگه. مجبور نیستی مست میکنی حرف بزنی. داداش ردیف همه چی دمتون گرم. خداش دمتون گرم. ان شاءالله که همه چی باورجا باشه، ان شاءالله همه چی خوب باشه. منم چیزی که فهمیدم داشت چون پشت درون وایسادم ببینم کامنت ها چیه. آقا این کامنت هایی که دیدم طرفدار تو نیستن. تمام شده رفت. عشق. دمتون هم گرم بچه‌ها، مرسی از حمایتاتون و همینطور منتظر باشید که کارا رو داریم پیش میبریم. همین داشت من داشتم این معذرت میخوام از طرف همه آدمای بی. قبلا هم تو با خود لایو خودش گفتم. الان دیدم که کامنتی کرده که باید یه لایو در مورد این میشد صحبت میشد. درسته. من فکر میکردم اون لایو کافی باشه. اگر فکر میکنید اینم کافیه، به همه روش صحبت کردم دیگه. خودتون من آدمی نیستم که بخوام به کسی بیادبی کنم یا برای کسی بد بخوام، ولی مثل که خیلی حسود داریم. آره بعد نباید بذاریم به هدف. از اول هم داشتیم، الان بیشتر شد. سر کله همه آدمای زندگی من هم پیدا شد. به من دوربین داشتم.